درود عزیزان، من دیوان نوروز نجات هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 3 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو حتما روشن کنید. بعد از اینکه صداقت از آلیا میخواد که با جهان ازدواج کنه، آلیا شروع میکنه به خندیدن و میگه شماها تو کدوم آب و خاک دارین زندگی میکنین؟ دیگه باید بیدار بشین. این رسم و رسومات مال خیلی قدیمه. فکر کردی که میتونی منو با پسرم تهدید کنی؟ شماها منو متهم به قتل پسرتون کردین. الان بحث ازدواج از کجا در اومد؟ در مقابل شما سرخم نمیکنم و پسرمو میگیرم و همین الان از اینجا میرم. جهان مادرشو میبره توی اتاق که باهاش صحبت کنه. کایا که متوجه شده ناره توی فراری دادن آلیا نقش داشته، از این سوال جواب میکنه و بهش میگه میدونم که این کار تو بوده. آلیا میره توی اتاقش و شروع میکنه به هم ریختن وسایل. جهان به مادرش میگه چرا به من همچین چیزی رو نگفتی؟ فکر کردی که من همچین چیزی رو میپذیرم؟ صداقت میگه منم مشتاق این نیستم که تو با اون ازدواج کنی، ولی راه دیگه ای نداشتم. من اصلا نمیخوام که اون با تو ازدواج کنه. اینطوری گفتم که اون از اینجا بره. کایا ناره رو میاره پیش مادر شینا و فیلم دوربینای مداربسته رو نشون میده که داشته آلیا رو فراری میداده. جهان میگه چرا همچین کاری کردی؟ فکر نکردی که اون بچه کوچیک دست دمیر میافتاد چی میشد؟ ناره میگه اگر میرفت تو هم نجات پیدا میکردی. مجبور نمیشدی که ازدواج کنی. به کایا میگه اگر تو مجبور میشدی با آلیا ازدواج کنی چی میشد؟ فکر کردی که همین الانشم با ازدواجت با زرین موافقت میکنن؟ کایا بهش میگه حرص و بدبختی خودت رو سر من خالی نکن. من مثل تو نیستم و نخواهم شد. صداقت به دخترش میگه تنها کاری که باید بکنی اینه که اشتباهت رو جبران کنی. ناره به مادرش میگه تو به خودت مینازی؟ به شاهکارات که آوار شدن مینازی؟ صداقت یه چک میزنه تو صورت ناره. میاد خبر میده که آلیه خانومم اتاقش رو به هم ریخته و جهان میره که باهاش صحبت کنه. آلیا تا جهان وارد میشه مسخرش میکنه و میگه به به آقا داماد، چه موزیکی رو دوست دارین که بذاریم و برقصیم؟ هنوز جسم بوران سرد نشده. واقعا که متاسفم. جلوی مادرت یه کلمه حرف نزدی. اون فکرش قدیمیه. تو چی؟ اول دوست دختر دمی رو ازش گرفتی و باهاش ازدواج کردی. حالا هم خواستار زن برادرتی؟ دوست داری منم مثل اون از پنجره خودم رو پرت کنم؟ جهان میگه من یک بار این اشتباه رو انجام دادم. دیگه این کار رو نمی کنم. من نمیخوام باهات ازدواج کنم. آلیا میگه خیلی خوب، پس مشکل حل شده دیگه. بچه‌مو بهم بدین و من فوراً از کشور خارج بشم. جهان میگه نه. نمیتونی جهان رو از کشور خارج کنی. هیچ فکر کردی که اگر اون دمیر دوباره بیاد و شماها رو پیدا کنه چی میشه؟ ما یه بار این کارو کردیم و بوران رو از کشور خارج کردیم. بعدش هم تو با جسدش برگشتی. راهش اینه که خودت تنها برگردی کانادا. همونقدر که جهان بچه توه بچه ما هم هست. صبح آلیا با سر و صدای شلیک گلوله بیدار میشه و بچهش رو به عمو میسپره. اسکان اومده دنبال زنش و نارم چمدوناشو بسته و میخواد بره. خانواده این ناره مخالفن و شاهین هم میخواد جلوی ناره رو بگیره. صداقت میاد و میگه میخوای بری پیش کسی که دست رود بلند کرده؟ ناره میگه خب تو هم روم دست بلند کردی. چه فرقی با اون داری؟ اون حداقل ازم عذرخواهی کرد ولی تو این کارم نکردی. شاهین و اسکان با همدیگه درگیر میشن و ناره میخواد جداشون کنه که شاهین پرتش میکنه روی زمین و ناره دردش میگیره و میبرنش بیمارستان. پاکیزه هم همینطوری وایساده داره این صحنه رو نگاه میکنه. اسکان به شاهین میگه اگر بلایی سر بچم بیاد بیچارت میکنم. ناره رو به بیمارستان منتقل میکنن و آلیا هم به عنوان دکتر خودش رو معرفی میکنه و میره بالا سرش. دوست دختر جهان مینه رئیس همون بیمارستانه. ناره رو سونوگرافی میکنن و اسکان میگه من میخوام برم زنمو ببینم. دکتر میاد میگه خونریزی بند اومده ولی اسپاسم عضلانی هنوز ادامه داره. باید مراقب باشیم. یه چند روز اینجا بستری میشن. اسکان با کایا دعواشون میشه و مینه به اسکان میگه ساکت باشین. اینجا بیمارستانه. اگر بخواین اینطوری کنین حراست رو خبر میکنم.
آلیا به خاطر اینکه باعث شده ناره باهاش همدستی کنه و از مادرش کشیده بخوره و این اتفاقات پیش اومده ازش عذرخواهی میکنه. جلوی در بیمارستان صداقت به شاهین میگه بچه این ناره هنوز در خطره. مسببش هم تویی. این مسئله دیگه تموم شده. چرا کند و کاف میکنی؟ هدفت چیه؟ جهان مادرشو میبره که سوار ماشین بشه و بهش میگه تو چی میخوای مامان؟ چرا این حرفا رو میزنی؟ میخوای ناره با شوهرش بره؟ همینجوریشم به زور جلوی خودمو میگیرم که یک گلوله توی مخ اون مردی که خالی نکنم. آلیا که از بیمارستان میاد بیرون، مینه شروع میکنه به آشنایی دادن و از آلیا میپرسه که شما دکتر هستین؟ اونم میگه بله، متخصص زایمان هستم. با اجازهتون من دیگه برم. جهان میره دنبال آلیا که برسونتش و مانع میشه که با تاکسی بخواد برگرده. وقتی که جهان و آلیا میرسن به عمارت، صداقت چمدون آلیا رو جمع کرده و میگه برای اینکه به زحمت نیفتی و خسته نشی چمدونتون خودمون آماده کردیم. آلیا وقتی کیفشو میگرده و پاسپورت جهان رو پیدا نمیکنه، شروع میکنه به داد و بیداد کردن و میگه باید پسرمو بیارین اینجا من باهاش صحبت کنم. علیرغم مقاومت‌های صداقت، جهان میگه بچه رو بیارین اینجا و صداقت به جهان میگه این چه کاری بود که کردی؟ اگر مامانشو ول نکنه و بخواد بره چی؟ آلیا برای بچهش توضیح میده که ما نمیتونیم اینجا بمونیم و من مجبورم برم چون که کار دارم. بچه راضی نمیشه که برگرده و از مادرش میخواد که اونم اینجا بمونه. آلیا عصبانی میشه و شروع میکنه به داد زدن و بچه میترسه و کایا هم بچه رو بغل میکنه و میبره. آلیا دیوونه میشه و شروع میکنه به ناراحتی کردن و جهان بهش میگه از اینجا میری فرودگاه، بعدم میری استانبول و از اونجا هم به کانادا برمیگردی. دیگه کافیه. آلیا مجبور میشه که چمدونشو برداره و بره. جهان به نوشه‌هاش میگه که برین مراقبش باشین و قدم از قدم برداشتنش رو بهم خبر میدین. آلیا میره به یه هتلی و نوچه‌های جهان هم بهش خبر میدن. موقع پرداخت هتل هیچ کدوم از کارت‌های آلیا کار نمیکنه و ریسپشن بهش میگه یه چند تا کوچه اونورتر یه دستگاه خودپرداز هست. تو جلسه کاری جهان یکی از همکاراشون بهش میگه صاحب زمینا قبول میکنن که باهات دیدار کنن، ولی ندیم بایبارز رو به عنوان نماینده انتخاب کردن. اون توی امارتش منتظرته که باهات ملاقات کنه. آلیا میره جلوی دستگاه خودپرداز و باز میبینه که کارتاش کار نمیکنه و به بانکش توی کانادا زنگ میزنه. آدمای جهان بهش زنگ میزنن و میگن این دختر گناه داره. من خودم دختر دارم. چرا اینطوری میکنی؟ جهان دستور میده که پول هتل رو پرداخت کنن. وقتی آلیا میره هتل و متوجه میشه که پول پرداخت شده، شستش خبردار میشه که از سمت جهان بوده و پول یه شب هزینه هتل رو با پول کانادایی میده و اون پولا رو پس میگیره. میره توی میدون اونجا و داد میزنه که من میدونم اینجا هستی، بیا بیرون. وقتی که میبینه خبری نشد میگه باشه، پس این پول رو پخش میکنم و به صاحبتون برسونین. پول رو میریزه روی زمین و بچه ها هم بر میدارن. جهان و کایا و شاهین وقتی جلوی خونه بایبارس ها میرسن، جهان میگه نمیخوام شماها بیاین، خودم تنها میرم. آلیا به سفارت کانادا توی ترکیه زنگ میزنه و جریان این که نمیذارن پسرش رو با خودش ببره رو تعریف میکنه. اونا بهش میگن ما نمیتونیم از اینجا کاری بکنیم. اینجور مواقع باید با پلیس تماس بگیریم. جهان به ندیم بایبارس میگه شما از زمینم جنس قاچاق کردین و به کامیونم تیر زدین. باید به من بگین که پشت پرده این کار کیه. از این به بعدم اجازه نمیدم که از زمینم جنس قاچاق کنی. ندیم قبول نمیکنه و میگه یه عده میخوان که ما رو به جون هم بندازن. من فقط میخوام از زمین جنس ببرم. اگر تو اجازه بدی حملاتشون متوقف میشه و از زمین جنس قاچاق میکنن. زیر نظر من این کار انجام میشد. تو نگران گیر افتادن کسی هم نباش. من حلش میکنم. اگر مقاومت کنی نمیتونی جنساتم بفروشی. تمام کارکنانت هم گرسنه میمونن. چرا لج میکنی؟ جهان یه نارنجک از توی جیبش در میاره و همون موقع هم دنیز بهش زنگ میزنه که شماره مادرش رو بگیره و میگه من دلم برای مادرم تنگ شده. جهان میگه الان نمیتونم و بعدم بهت زنگ میزنم. بعدش هم ندیم رو با نارنجک تهدید میکنه که بهش بگه تیر زدن به کامیون کار کی بوده.
دمیر وارد اتاق جهان و پدرش میشه و میخواد دخالت کنه که ندیم بهش میگه تو ساکت باش. جهان جریان نزدیک شدن دمیر به آلیا رو برای ندیم تعریف میکنه و تهدیدشون میکنه که اگر به هر کدوم از اعضای خانوادم این آدم نزدیک بشه منم تمام زنهاتون رو بیوه میذارم. الانم برسیم به قضیه کامیون و ندیم رو تحت فشار میذاره. ندیم میگه ممکنه کار عموت باشه چون افرادم کسی که کامیون رو توی زمین تو گذاشت رو با سر تیر خورده پیدا کردن و اونم اسم اجمل رو آورده. جهان میگه اجمل که زندانیه چطوری میتونه همچین کاری کرده باشه؟ ندیم میگه نمیدونم شاید کس دیگه ای پشت قضیه باشه. آلیا به بانک اوزگان میره و نوچه های جهانم دارن تعقیبش میکنن. جهان وقتی که از عمارت ندیم میاد بیرون به شاهین نمیگه که ندیم اسم اجمل پدر شاهین رو آورده. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتون بفرستین. آلیا بعد از یکم گپ زدن با اوزگان میگه میخوام از بانکتون وام بگیرم. اوزگان میگه همچین کاری رو نمیتونم براتون انجام بدم ولی میتونم حسابای توی کاناداتون رو به اینجا انتقال بدم. آلیا جریان پسرش رو اینکه به جهان تیر زده و اونا هم تهدیدش کردن که زندانیش میکنن رو برای اوزگان تعریف میکنه و ازش میخواد که بهش یه وکیل معرفی کنه. اوزگان میگه توی ماردین کسی نمیخواد با اونا در بیفته ولی یه نفر هست که الان بهش زنگ میزنم. مادر شاهین بهش زنگ میزنه و میگه همین الان با کایا بیاین خونه. جهان میره ملاقات عموش اجمل. بهش میگه بدون اینکه کشش بدم ازت میپرسم. توی آب و خاک آلبورا جنس قاچاق نفوذ پیدا کرده. کامیونمون رو تیربارون کردن. تو حمله کردی؟ اجمل میگه کاشی که اینطوری بود. اگر بیرون بودم بیشتر از اینو انجام میدادم. حیف که زندانیم. الان اومدی حساب عاجز بودن و درموندگیت رو از من پس بگیری؟ تو حتی نمیتونی از میدیات خارج بشی. مثل موش گیر کردی. میدیات داره از هم میپاشه چون تو قدرت مدیریت نداری. شاهین و کایا وقتی که وارد خونه میشن میبینن که صداقت اونجا نشسته و جریان ناره رو تعریف کرده. مادر شاهین با صداقت هم فکر تو این قضیه که شاهین باید از فکر ناره بیاد بیرون. صداقت به شاهین میگه نه مامان و بابات میخوان تو رو کنار خودشون ببینن نه من میخوام تو رو کنار خودم ببینم. یکی از مواردی که با هم توافق کرده بودیم این بود. نباید به عمارت بیای و دور و بر ناره هم نباید باشی تا زمانی که ناره اونجا هست. شاهین میگه ناره با اون مرد خوشبخت نمیشه. فیدان مادر شاهین بهش میپره که به تو چه؟ نه صداقت هم همچین اجازه ای رو میده نه من که تو دوباره با ناره باشی. شاهین بلند میشه میره و کایا هم میخواد دنبالش بره که فیدان بهش میگه من و صداقت امروز به توافق رسیدیم. باید از زرین دور بمونی. کایا میگه نه تو نه مادرم اگر همه دنیا هم سر راهم قرار بگیره از زرین دست نمیکشم. فیدان از دخترش میپرسه که آیا تو این مرد رو میخوای یا نه؟ زرین هم تحت فشاری که قرار گرفته میگه نه نمیخوام. مینه میره به ناره سر میزنه و میخواد ازش راجع به آلیا پرسجو کنه. ناره بهش میگه اینجور چیزا به شما ربطی نداره. مینه میگه ببینین میدونم که از من خوشتون نمیاد. به هر حال یه زن بیوه و بچه. ولی چه شما چه مادرتون ناراضی باشین این موضوع نمیتونه جلوی وابستگی من به جهان رو بگیره. بعدش هم میره به جهان زنگ میزنه و میخواد بدونه که مشکل آلیا چی بوده که داشتن با هم جر و بحث میکردن. وقتی که جهان میرسه به عمارت صداقت فیلم آلیا که داشته پولا رو پخش میکردن رو نشونش میده و میگه اون زن اگر پول نداشت از اینجا میرفت. چرا پول هتلش رو حساب کردی؟ بیشتر از این صبرم رو لبریز نکنه وگرنه میدونم چی کارش کنم. جهان به مادرش میگه مامان تو دخالت نکن. میره تو اتاق دنیز و براشون بازی کامپیوتری قورباغه‌ای که خواسته بوده رو خریده و دنیز بهانه مادرش رو میگیره و میگه شماره مامانم رو برام بنویس میخوام بهش زنگ بزنم. وقتی که به مادرش زنگ میزنه آلیا از زور گریه نمیتونه صحبت کنه و وقتی جهان گوشی رو میگیره به جهان میگه گوشی رو قطع کن. جهان به دنیز میگه خط راه نمیده. گاهی وقتا از هر دو طرف صدا نمیاد.
دنیز میگه نکنه مامانم رفته باشه. صداقت میاد و میگه آره عزیزم، مامانت از اینجا رفته. دنیز میخواد با ناراحتی از عمارت بره بیرون که جهان میره بغلش میکنه و آرومش میکنه. صداقت هم بچه رو به بهانه غذا میبره پایین. جهان به آلیا زنگ میزنه و میگه چرا جواب بچه رو ندادی؟ فقط میخواست صدا تو بشنوه. انقدر برات سخت بود؟ آلیا میگه تا زمانی که بچم رو اینجا نیارین صحبت نمی کنم. بهش چی بگم؟ شماها منو بیرون کردین و باید ازش دور بمونم. بحثشون بالا میگیره و جهان به آلیا میگه به خاطر نفرتی که وجود تو رو گرفته نمیتونی منطقی فکر کنی. سر عقل بیا و برگرد عمارت و بالا سر بچت باش. من مادرم رو متقاعد میکنم. شب جهان برای بچه داستان میخونه و ازش راجب مادر بزرگ و پدر بزرگش میپرسه و میفهمه که آلیا یه مادر ناتنی داشته که توی کانادا فوت کرده. ازگان به آلیا پیام میده که فردا صبح ساعت 8 توی کافه‌ای توی میدون با وکیل بهادر کاراجان قرار داریم. برای ناره یه سبد پرتقال میارن و ناره یاد زمانی میفته که هنوز مجرد بود و با شاهین شوخی میکرد و پرتقالا رو میچید تا اون رو دنبال خودش بکشونه. میره پشت پنجره و میبینه که شاهین بیرون بیمارستان ایستاده. نوچه جهان میاد گزارش روز آلیا رو به جهان میده و وقتی که جهان میبینه باز مادرش ناراحتی میکنه راجع به آلیا بهش میگه ببین مامان، آلیا دکتره. هر جای دنیا هم باشه میتونه زندگی کنه. جهان رو باهاش میفرستم بره توی یه کشور دیگه با هم زندگی کنن. عزت رو گیر آوردن و میرن بالا سرش و عزت وقتی که خودش رو در خطر میبینه به جهان میگه من یه چیزی از برادرتون دارم و یه فلشه که سالها قبل بهم داده بود و الان گفتم که از کانادا برام فرستادن. من اون رو بهتون میدم و شما هم منو آزاد کنید. جهان یقه عزت رو میگیره و میگه با اعصاب من بازی نکن. فلش رو باز کردی یا نه؟ دیدی داخلش چیه یا نه؟ عزت میگه نه، فلش رمز داره. بوران گفت به جهان بگو با قلبش رمز رو باز کنه. جهان فلش رو میاره خونه و رمزی که فکر میکنه درسته رو میزنه و فیلم بوران باز میشه. توی فیلم گفته بوده که اگر این فیلم رو الان میبینی یعنی این که من مردم. از وابستگیاش به بچهش رو آلیا گفته بوده و از جهان خواسته بوده که بعد از مرگش با آلیا ازدواج کنه. کایا و صداقت هم وارد اتاق میشن و جهان با گریه میذاره میره بیرون و صداقت هم فیلم رو نگاه میکنه. صبح آلیا و اسکان توی کافه شهر با وکیل قرار گذاشتن. آدمای جهان این قرار رو بهش خبر میدن. وکیل آلیا میگه اگر شما شکایت کنین اونا هم ازتون شکایت میکنن و اوضاع تغییر میکنه. بعدم زندانیشون میکنن. آلبوروها پارتی زیاد دارن. ولی ما هم بیکار نمیشینیم. پرونده باز میکنیم و هزینه وکالت من هم بعد از اینکه ارثیه پسرتون و شما بهتون رسید به من پرداخت میکنی. آلیا میگه من اون حق و حقوق رو نمیخوام. شما اشتباه برداشت کردین. زمانی که حسابام به دستم برسه من خودم فوراً پرداخت میکنم. جهان میاد کیف آلیا رو بر میداره و دستشم میکشه و با خودش میبرتش. آلیا مقاومت میکنه و نزدیکه که یه ماشین بهش بزنه. جهان دست آلیا رو میکشه و آلیا میفته روی جهان. پلیس هم از اون ور میان ببینن که چی شده و جهان خودش رو پنهان میکنه و پلیس ها از آلیا کارت شناسایی میخوان و بهش میگن ازتون شکایت شده. صداقت آلبورو ازتون شکایت کرده. وکیلی که عذرخواه برای آلیا گرفته بوده به ندیم زنگ میزنه و جریان رو گزارش میده. وکیل جهان براش اجازه ورود به کلانتری میگیره و با هم به کلانتری میان. پلیس از جهان میپرسه که آیا آلیا آلبورا با اسلحه‌ای که مال کایا آلبورا بوده شما رو زخمی کرده؟ وکیل آلیا میره دیدنش و بهش میگه جهان اومده که اینجا اظهاریه بده. گفته که شما عمدن بهش شلیک کردین. بهتون گفتم که اون رحم نداره. جهان با وکیلش وارد بازداشتگاه میشن و آلیا به جهان میگه برام لباس تمیز آوردی؟ جهان میگه نه، هنوز اظهاریه ندادم. بذار اظهاریه بدم، تو رو زندانی کنم. بعدش قشنگ همه چیز برات فراهم میکنم.
آلیا میگه من دارم از تو محافظت میکنم که گیر پلیس نیفتی، ولی تو هیچ فرقی با مادرت نداری. اگر یادت رفته بهت بگم که حادثه بود. وقتی بیام بیرون واقعا زخمیت میکنم. جهان میگه وای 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 حسابی آلبرا شدی. تا زمان اظهاریه یکم وقت داریم برای تغییر دادنش. ولی یه شرطی دارم. آلیا میگه تو میخوای به من بگی که چمدونم رو جمع کنم و از اینجا برم؟ میخوای زندانی بشم؟ شرط چیه؟ جهان میگه باهام ازدواج کن. اگر باهام ازدواج کنی آزاد میشی. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.